سلام دوستان، خوش آمدید به کانال پخت و پزهای خانگی. ما امروز همراه یک نمود کاجکی به نهایت با لذت تیار میکنیم. محصولات لازمه برای ما 100 گرم مسله یا که مارگارین در حرارت خانه باشد، 150 گرم شکر، 2 دانه تخم، 350 400 گرم آرد، 50 میلی لیتر شیر، 7-8 قاشق میشه. جاش به آبم همراه کنید میشد. 5 گرم رزرخلیتل، همه رزرخلیتل ما نیمتش همراه میکنیم. این محصولات برای تیار کردن کاجکی ما لازم است. بسم الله الرحمن الرحیم. خداوند کاری ما با فیض و برکت و عبرتیت. من 100 گرم مسلمه گرفتیم. من مسلمه نگاه کنید در حرارت خانه باشد. من شکر همراه کرد. میتونید با وینچیک ملایم کنید یا میکسر. من با همراهی میکسر من لب میزنم. بسم الله الرحمن. من 2 دانه تخم مرغ همراه میکنیم. بار دیگر همیشه خوشرو لب میزنیم. من 50 میلی لیتر شیرمای همراه کرده. خوشرو دیگر لب میزنیم. من 350 گرم آرد با یک قاشقچه رزرخلیتل همراه کرده. خوشرو آمریخته کرده خمیر تیار کنیم. خمیرما باید سخت نشود. بسم الله الرحمن الرحیم. من خمیری ما باید مخیل شود. ما کمتر آرد باشیده خمیرمای استابو میگیریم. و خمیرمای جمع میکنیم کمتر. من خمیرما باید همینطور ملایمک شود. ما خمیرما خوشرو آرد قطعی کلان کرده تونک میکنیم. من خمیرمای تونک کرده. من سخت تونک نمیکنیم. قالب قطعی زیر میکنیم. میتونید کام با کلمی پیالا قطعی زیر کنیده میشه. من همینطور جدا کنیم میگیریم. خمیرش ملایمکی رو افغانیم بودم و من خوشروی جدا شده. من همینطور کشاده لیست بگرفتم. 15 دانه شد. ما به مدتی 20-25 دقیقه 200 درجه تفتاننده پخته میگیریم. بعد آرامیتیم. من کاشگاه پخته گرفتم. ما کنه آرامیتیم. من این گونه گلازور مفروشد مغازه با اینش گلازوری سفید. من شکلات نشه گرفتم. از این طرزی تیار کنیشه نشان میدیم. خواهید سفید استفاده برید، خواهید شکلات استفاده. من 2-3 قاشق آب گرم گرفتیم. بسیار آبش هم نمیکنیم. کم کم ریخته آمیخته میکنیم که این تیز آب میشه. همینطور آهسته آهسته میکاویم. نگاه کنید کمتر آبی خودش البته آب شده رفته است. از 3-4 قاشق ما آب اضافه نمیکنیم. تمام دیگه آب همراه نمیکنیم. من همیشه شروع میختم کنیم یک خیلی محصولات حاصل شود. نگاه کنید چه خیلی که شروع حاصل شد. شکلات به حد باید شروع میکنه. ما کاشکامای گرفتیم. یک دانه شروع منه پمادکا میمالیم. این داره شخ میشه. همینطور میچینیم همیشه شروع. دانه دانه جدا جدا مانید که این داره بالا بالی هم مانیم شخ میچسبد یک دیگریش به.
من همینطور خوش رو پماتکه میکنیم. من اینجا باید سفیدشم تیار کنم. من یک نمود سفیدشم تیار کنم و کمتر من بالاش میگیریم درازک چه شکل کرده گل میکنیم. بیاد زیبانی بیاد. من زوبچسکی میکشیم چند طرف با. نه همینطور همشه میچینیم. چخیر بازی بک شد. من همیشه خوش رو پماتکه کردم. در 15 دقیقه نگاه می‌داریم خوش رو شخ شود. بعد درونش رو ریزه کنیم ببینیم که چقدر تیار شده است. من کارچکای ما هم شخ شد. نگاه کنید من چقدر شخ شد. دیگه قطعی نمی‌آورد دست با. من پشتاش من چقدر خوش رو آمد پماتکش. من درونش شکستم ببینیم درونش چقدر مونده است. من خمیراش نگاه کنید چقدر پیساچنی عجایب آدمده است. شما هم حتما برای نزدیکان خود تیار کنید. کانال ما رو دستگیری کنید، پادپیسات کنید، یارو دوستای دعوت کنید. انشالله باز با دستگیری شما ویدیوهای بهتر و بهتر میشد. خیر تا ویدیوهای آینده در پناه خدا باشید دوستان.